تحلیل آماری. در واقع آمار از شاخه‌های دیگر، آمار احتمالات از شاخه‌های دیگر ریاضیات هستش که ما میتونیم ازشون در رابطه با تحلیل استفاده بکنیم. آمار گرفتن چیست؟ آمار در واقع جمع‌آوری اطلاعات و داده هاست. از کجا؟ از جامعه آماری. جامعه آماری چیست؟ در واقع تعدادی از اطلاعاتی هستند که دارای یک مشخصه هماهنگی باشن. یعنی چی؟ یعنی اینکه داده هایی رو که ما جمع آوری میکنیم اگه دارای یک مشخصه مشترک باشن اونا جامعه آماری هستن. خب جامعه آماری که ما از اون آمار میگیریم چیست؟ در واقع قیمت ما به ازای زمانه. اگر ما توی یک جامعه آماری اطلاعاتی رو جمع کنیم در رابطه با قد افراد، در رابطه با وزن افراد، اینجا در تجارت ما آماری رو که جمع میکنیم در بخش تحلیل فنی یا تکنیکال داده های قیمتی است. ما داده ها رو جمع آوری کردیم، حالا باید با اونها چه بکنیم؟ مشخص است باید یه سری اطلاعات رو پروسسور رو روشون انجام بدیم و بر اساس اونها شروع کنیم به تحلیل. اولین نوع در واقع اطلاعاتی که ما از جامعه آماری خودمون به دست میاریم میانگین هست. میانگین یا معدل. میانگین یا معدل در واقع بخشی از داده های اطلاعات پروسس شده است که حد وسط یا معدل در واقع داده ها رو به ما نشون میده. اگر ما توی تحلیل فنی خودمون معدل بگیریم، متوسط قیمت رو در دوره زمانی که داخلش هستیم رو به ما نشون میده و این دوره زمانی به ما کمک میکنه که ما بدونیم که میانگین یا حد وسط قیمتمون کجا بوده و بالاتر یا پایینتر از اون چه واکنشی نشون بدیم. داده های دیگه هم وجود داره مثل مود یا بیشترین تعداد در واقع قیمت ها یا استاندارد دیوییشن، انحراف از معیار که بر اساس استاندارد دیوییشن تعریف شده میتونیم بگیم که اطلاعات ما چقدر پراکندگی دارن که باز مجددا به ما نشون بده چه واکنشی نسبت به قیمتمون نشون بدیم. اما قبل از اینکه این آمارها به درد ما بخوره، نوع پراکندگی ها رو باید مشخص بکنیم. در واقع پراکندگی ها در بازار دو گونه هستند. یک پراکندگی نرمال که نشون میده که تعداد داده ها در دو طرف میانگین ما مساوی است، مثل قد افراد یک جامعه. اگر قد افراد یک جامعه رو فرضاً 1.70 در نظر بگیریم، تعداد افرادی که قدشون 1.60 است با تعداد افرادی که قدشون 1.80 هست تقریباً در یک میانگین نرمال برابره. و همینجور اگه تعداد افرادی که قدشون 1 متر هست با 2.40 باید برابر باشه توی میانگین در پراکندگی نرمال یا طبیعی. نوع دیگری پس پراکندگی داریم که پراکندگی غیر طبیعی یا چوله هستش. این پراکندگی در واقع تعداد داده ها در اطراف معدل یا میانگین با هم برابر نیست. نمونه از این داده ها میتونه میزان تلفن هایی باشه که افراد در شبانه روز انجام میدن یا در سال انجام میدن و یا توزیع ثروت یا قیمت ها باشه. توزیع ثروت پراکندگی نرمال نیست، یعنی به صورت مساوی بین همه افراد یا به صورت مساوی در هر دهک بین افراد تقسیم نشده و عده‌ای از افراد هستن که در واقع ثروت بیشتری در اختیار دارن و عده‌ای ثروت کمتر. اونجا که قیمت هم یک میانگین توزیع در واقع غیر نرمال داره، اینجا هستش که ما متوجه میشیم که اطلاعاتی که یا داده هایی که حول و حوش میانگین جمع شدن یک طرف جمع شدگی بیشتری دارند در مراحلی از زمان. اینجا هستش که این عدم طبیعی بودن به ما یادآور میکنه که قیمت‌ها به صورت هجومی به سمت بالا یا به سمت پایین معدل حرکت میکنن و ما میتونیم چنانچه بالای متوسط قیمت دوره زمانیمون هستیم خرید انجام بدیم و چنانچه پایین اون هستیم فروش انجام بدیم. این هستش که
اگر از میانگین قیمت در دوره زمانی که شما کار میکنید، مثلا هفته، 10 روز، ماه یا حتی کمتر، قیمت افزایش پیدا بکنه، این قیمت میخواد هجوم ببره به سمت بالا و یا اگه کاهش بکنه هجوم به سمت پایین پیدا میکنه. معمولا قیمت حد وسط نداره. اینجا هستش که تجار میتونن با توجه به این آماری که گرفته میشه راهکارهای خاص خودشون رو در نظر بگیرن و ارائه کنن. ابزاری که ما بهش خواهیم پرداخت در واقع متوسط رو با استفاده از سافر برای دوره زمانی انجام میده که اصطلاحاً بهش مووینگ اوریج میگن یا میانگین متحرک، که میتونه در دوره‌های زمانی 10، 20، 30، 40 یا بیشتر یا کمتر انجام بشه که بالا یا پایین اون ما میتونیم به خرید یا فروش بپردازیم. در واقع میانگینه‌های متحرک به ما کمک میکنن که ما تجارت مطمئن‌تری رو نسبت به قبل که تحلیل نمی‌کردیم داشته باشیم و افزایش و کاهش قیمت رو بتونیم پیش بینی بکنیم. در واقع این نوع از تحلیل آماری پایه‌هایی رو به ما میده که با استفاده از میانگین‌ها و سایر شاخص‌ها میتونیم ابزارهایی رو بسازیم که با اون ابزارها پیشبینی افزایش یا کاهش در واقع قیمت ها رو داشته باشیم.